سه راه، سه نفس، سه حقیقت که بر سر دل با هم می‌ستیزند. یکی صلحی بین نبرد وعده می‌دهد، یکی آزادی‌های بیقانون وعده می‌دهد، یکی زندگی را از میان آتش وعده می‌دهد. سه فراخوان، سه سرنوشت پیش روی روحی خسته. آرام بگیر، دیگر نه جنگ، آرام رها کن، بگذار برود، پایداری کن، مسلط شو، پاک شو، پاک شو، شایسته شو. و در شرفترین سکوت صدای سومی در انتظار است. فریاد نمیزند، دعوا نمی کند، فرمان نمیدهد، فرا میخواند. سه راه، سه فهم، تنها یکی تا به آخر میبرد. راه آسان، راه پن، راه شیرین، راه باری، راه باری، راه زنده، راه جاودانم که از بار می‌گریزد، خود را از دست می‌دهد. آن که نیرو را میپرستد، فرسوده می‌شود، آن که از تسلیم میترسد، آرامش نمییابد. سه راه، سه آینه، سه واده در برابرت است. بازگشتن، خاموش کردن آتش، خوابیدن در امر آشنا، کامل ماندن، دندان بر هم فشردن، بهایش را پرداختن، هرگز کافی نبودن، از میان گذشتن، فرو افتادن، برخاستن، شدن سه راه، سه راه، سه جاده، سه جهان، در یک دل انتخاب نکردن، خود انتخاب کردن است، تصمیم نگرفتن، خود فرو افتادن است. سه راه، اکنون، همیشه اکنون. کدام صدا را دنبال خواهی کرد وقتی همشان شبیه حقیقتاند؟ سکوت، نگاهش کن، فریاد زد کمک و تو به او پاسخ دادی، باز هم تا مرز خلا تو را در جامعه شرم پوشاندی، به او نردبان‌هایی بی پایان دادی و نامش را خیر گذاشتی. من آن را حت می نامم، تو آن را لذت می خوانی، و لذت همیشه بیشتر می خواهد. هرگز کافی نیست، و تو هم همیشه بیشتر می خواهی. هرگز کافی نیست، نه هرگز پاک، نه هرگز شایسته، نه هرگز کافی. با تو انسان بدل به گرسنگی می شود، ماشین، خانه، شأن، قدرت، و وقتی می بازد فرو می ریزد. با تو انسان بدل به نقاب می شود، لبخندی چون قدیسان دلی خاکسترشته، و وقتی می افتد
ظاهر میکند، با تو خیانت میکند، می‌نزدد دروغ میگوید، استفاده میکند، بستر و پر جانها تنها، وعده ها شکسته چون شیشه و بعد متاسفم. با تو داوری میکند، محکوم میکنند، کنار میزند، در هم میکوبند و بعد دستایش را میشوید و میگوید این قانون است، این ترسیست در لباس دیگر. ترس تو بی‌حسی میفروشی، مواد شبها صفحه ها تنها، همه چیز برای آن که چیزی حس نشود. با تو احساس گناه میفروشی، اشکها را میشماری، گام‌ها را میشماری، گناهان را میشماری، و عشق را از دست میدهی. بیشکل انسان از هم میپاشد، بی‌مهار بنده هر خواهش میشود، بی حقیقت خود را نابود میکند، بی نفس انسان میشکند، بی رحمت سنگ میشود، بی دل نام خود را بر حق میگذارد و میکشد. ردی تو را بنگر، دادگاه‌های خدا، آتشا تفتیشا، جنگ‌های مقدس، صلیب‌هایی دوخته بر خون، واژه‌های مقدس که چون تیغ به کار رفته و رد تو را بنگر. فریب و زناها، خیانتها، خانواده‌هایی شکسته از سر هوسی گذرا، دل‌هایی فروخته برای کف زدنی کوتاه، تو بیاموزانی که سنگ پرتاب کنند، و بار این همه آن صدای کهن میگوید آن که بیگناه است، سنگ مخست را او بیفکند. با تو میآموزانی که رحم نکنند، به هیچ کس حتی به خودشان، بگیر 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 تون که هیچ نماند. تا تو انسان ارباب خیش می شود، با برده همان خیش هر بار بالاتر، هر بار تنها تر، با تو انسان خادمی کامل می شود. و بار به ترس، هرچه درستر، هرچه کم جانتر، دورا که وعده میدن، دورا که میبرن، دو صدا که میکشن، و او در میاد، تو را تا لب میبری، تو را با گلاده نگه میداری، تو بو را میافکنی، تو را وادار به تظاهر میکنی. بگشار رها کن، اطاعت کن، حس کن، پاک شو، زندگی کن. ببین که کردهایی، نه ببین چه کردهایی. سکوت، سکوت میگوید، صداهایی که سنگین میکنند، صداهایی که میفریبند، صداهایی که از هم میدارند، دلی را که از پیش زخمی وعده میدهی، و تو ای صدای خواهش، زندگی را از راه بیمرزی وعده میدهی. هر دوی شما از آزادی سخن میگویید، هر دوی شما زنجیر میسازید. یکی جان را میفشارد تا آنجا که به لرزش اندازد، یکی شکل را با میگشاید تا آنجا که از هم بپاشد، و دل آدمی
گرار سنگی بی پایان بدل می شود. زیستن بی بخشش به تنهایی بدل می شود. زیرا عشق نمی‌سانم، عشق می بخشد، نمی سنجد، خود را ارد نمی کند، مطالبه نمی کند، میماند. عشقی هست کهن‌تر از گناه تو، نیرومندتر از سقوط تو، پایدارتر از ترس تو. عشقی که منتظر نمیماند تا تو شایسته شوی، عشقی که به تو میرسد در همان حال که هنوز فرو میافتی. عشقی که خویشتن را می‌بخشد، بی هیچ قرار دادی، عشقی که می‌ماند وقتی همه چیز میگریزد، عشقی که میمیرد تا مرگ را نابود کند. میان عادل و انگیزش انتخاب نمی کنی، تو میان سنگینی و گریز انتخاب نمی کنی، تو میان ترس و عشق انتخاب می کنی. با آنجا که عشق فرمان میرانند، ترس در خود حل می شود، حسابگری خاموش می شود، گناه صدایش را از دست می دهد. عشق می ماند تنها عشق همیشه، عشق و اکنون نفس بکش. سرا سه صدا یک دل، سکوتی که از هیاهو سنگین تر است. ایستادم میان آنچه بودم و آنچه میترسم بشوم. دیگر گریزی نیست، دیگر پژواکی نیست، فقط انتخاب به رهنه بی حرکت در انتظار. یک راه مرا به بازگشت میخواند، یک راه مرا به تظاهر میخواند، یک راه مرا به حقیقت میخواند. میتوانستم برگردم، چشمانم را ببندم، بگویم هیچ اتفاقی نیفتاده است، به جهانی بازگردم که دست کم میشناسمش. آنجا که بار آشناست، آنجا که خلق قابل پیش بینیست، آنجا که درد تغییر نمی‌طلبد. فراموش کردن، زنده ماندن، ادامه دادن. میتوانستم بمانم، اما با تظاهر زبان بینقص را بیاموزم، حرکت درست را، نقاب دیندارانه را، لبخندهای منضبط، سقوطهای پنهان، طوفانهای خاموش نمونه بودن، بیان که حقیقی باشد. با تقاعد کردن، نقش بازی کردن، نیمه زیستن، به رهن راه رفتن، بی هیچ عذر
بی هیچ دفاع. آنجا که حقیقت نوازش نمی کنند بلکه آزاد می کنند، آنجا که نور تسلا نمی دهد بلکه برملا می کند، آنجا که باختن به ساده شدن بدل می شود، از وهم گذشتن بی نقاب نفس کشیدن، تمام و کمال بودن. اما چه نیروی راهی را برمیگزیند که غرور را زخم میزند؟ کدام دل از تسلای سازش دست میکشد؟ کدام انسان میپذیرد که فرو افتد بیان که دیگر پنهان شود؟ سه راه پیش روی من، سه سرنوشت ممکن، سه وعده، اما فقط یک آرامش، فقط یک زندگی کامل، فقط یک حقیقت که نمیشکند. دیگر نمیخواهم فقط زنده بمانم، دیگر نمیخواهم فقط به نظر بیایم، دیگر نمیخواهم بازگردم به آن خوابی که آرامش مینامیدمش. اگر باید از دست بدهم بگذار برای بودن باشد، اگر باید بلرزم بگذار در نور باشد. سه راه، سه صدا، یک کام. اینجا نه آنجا، اکنون صبر کن، یک گام، هنوز نه، نفس بکش، خوددار باش، اعتماد کن، شک کن، فقط همین کافی نیست. بمان، به جنب، روشن است، مبهم است، میدانی هیچ نمیدانی. انتخاب نکن باز، بس، این آخرین بار است، این تازه آغاز است. گوش کن، گوش نکن، دقیق تر بنگر، چشمهایت را ببند، امن است، خطرناک است، از دست نده، رهایش کن. من از تو محافظت میکنم، من تو را برملا میکنم. آسان است، بیش از حد است. اکنون، نه اکنون، اینجا، نه اینجا. انتخاب کن، انتخاب
دیگر واژه‌هایی ندارم، دیگر نیرویی ندارم. آنقدر راه رفتم که دل از تاب افتاده است. با دهانی خشک وعده ها دادم، گام هایم را شمردم، گویی زندگی یک امتحان بود. و حالا دیگر نمیدانم دستهایم را کجا بگذارم، دیگر نمیدانم گناهم را کجا بگذارم، دیگر نمیدانم خودم را کجا بگذارم. میگویند انتخاب کن، میگویند ببال، میگویند خودت را نجات بده. اما من دیگر هیچ حس نمی کنم جز این خلأ سنگین. کوشیدم درستکار باشم، کوشیدم پاک باشم، کوشیدم نیرومند باشم. انگار که فقط دندان بر هم فشردن کافی بود. کوشیدم نور باشم بیان که بدانم نور چیست. کوشیدم راست باشم با نقابی بر چهره، و هر بار که می افتادم از ترس بر می خواستم نزشق. و وقتی دعا می کردم فقط هیاهویی بود برای پوشاندن لرزشم. دیگر نمیدانم چگونه دعا کنم، دیگر نمیدانم چگونه دعا کنم. اگر اینجایی سکوت را به من بیاموز، اگر اینجایی بمان. دیگر نمیدانم چگونه دعا کنم، دیگر نمیدانم چگونه دعا کنم. اگر اینجایی مرا با صدای تنهایم رها نکن. بلکه با سنگینی نفس تو. وقتی دیگر نمی توانستی دعا کنی، من در تو دعا می کردم با آهایی که صدایی ندارند. من همیشه اینجا بودم، همیشه اینجا، کنار سکوت تو، کنار شب تو، کنار لرزش تو. من هرگز ترکت نکردم. بر نمی آیم
آرام بگیر، دل تو بیقرار بود اما اکنون میتواند بیاساید، نه از آن را که پیروز شدهایی، بلکه از آن رو که محبوبی. من به سوی تو میایم، در دل تو ساکنم و تا همیشه عشق تو را حس کردم چون چشمای در زیر خاک، نه هیاهو بود نه فرمان، آرامش بود. اکنون میدانم آن را دیدم، حقیقت فریاد نمیزنند، حقیقت در آغوش میگیرد. نوری را پذیرفتم که کور نمیکند، از چشمای نوشیدم که بهایی نمیطلبد. ابدیت را لمس کردم در سینه خودم و چیزی به پایان رسید. دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست. چشم را دیدم، دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست. عشق را شناختم، دیگر بازگشتی نیست. به آن وهبازه نمیگردم که برایم کف زدن وعده میداد، به آن قانونی بازه نمیگردم که بر شانه هایم سنگینی میکرد، به آن نقابی بازه نمیگردم که نامش را ایمان گذاشته بودم، به آن تخت من بازه نمیگردم که آزادیاش میخواندم. من آزادم زیرا محبوبم. دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست، دیگر لازم نیست سزاوار شوم. دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست. ابدیت از پیش در سینه من است، دیگر بازگشتی نیست. دیگر نیازی ندارم که پیروز شوم، دیگر نیازی ندارم که ثابت کنم، دیگر نیازی ندارم که فقط به نظر بیایم. من هستم و همین بس است. نور را دیدم بیرون از غار، لحظای می سوزاند اما تا همیشه گرم می کند. به سایه بازنم می گردم تا آسوده بخوابم، با نور بازم می گردم تا عشق بورزم. دیگر بازگشتی نیست،
نیست، دیگر بازگشتی نیست. حقیقت را برگزیدم، دیگر بازگشتی نیست. دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست. نه از سر وظیفه بلکه از سرش. اگر باید راه بروم در نور راه میروم، اگر باید از دست بدهم در آرامش از دست میدهم. دیگر زنجیری با خود ندارم، دیگر ترسی با خود ندارم. چشمه را یافتم و آن چشمه در من زندگی میکند. دیگر بازگشتی نیست، چشمه را دیدم. دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست، دیگر بازگشتی نیست. در عشق رو شناختم، دیگر بازگشتی نیست. و اکنون میروم. اوست میبینیاش دیگرگون باز همی گردد، افروخت باز همی گردد. در دستانش برهانی نیست، در چشمانش آرامش است و همین ما را می آزارد. اینجا با قدرت زندگی می کند، اینجا با نقاب‌های زندگی می کند که شبیه لبخندان و تو بازم می گردی. بیان که چیزی بخواهی، بیان که چیزی بخواهی، بیان که از خود دفاع کنی. اینجا این گونه زندگی نمی کنند، اینجا این گونه سخن نمی گویم، اینجا این گونه عشق نمی ورزم. اینجا نه، اینجا این گونه زندگی نمی کنند، اینجا این گونه سخن نمی گویم، اینجا این گونه عشق نمی ورزم. اینجا نه. یکی میگوید راهت را گم کرده‌ای، دیگری میگوید خودت را از ما بهتر میدانی، دیگری میخندد این فقط یک مرحله است. دیگری با نفرت میگوید نقش قدیس را بازی میکنی، دیگری زیر لب میگوید کاش میتوانستم باورت کنم. زیرا سکوت تو هیاهوی ما را متهم میکند، زیرا بخشایش تو بهانه های ما را از هم میگشاید. زیرا تو بازم میگردی و در پی تخت نیستی، با هر که در پی تخت نباشد تخت را میترساند. اینجا این گونه زندگی نمی کند، اینجا این گونه سخن نمی گویم، اینجا این گونه عشق نمی ورزم. اینجا نه، اینجا این گونه زندگی نمی کنم، اینجا این گونه سخن نمی گویم، اینجا این گونه عشق نمی ورزم. اینجا نه. اگر نوری ثابتش کن، اگر حقیقی هستی فرو بریز، اگر آزادی بخر، اگر نجات یافتای بپرداز، اگر عشق می‌ورزی آن کس را برگزین که شایسته است، اگر عشق می‌ورزی از آن که ما از او بیزاریم بیزار باش.
زمین ما را از هم می پاشد. او را به آزمون می کشیم، او را تا لب می رامیم، او را ساداللوح می نامیم، او را دروغین می نامیم. و اگر بد پاسخ دهد حق با ماست، و اگر خوب پاسخ دهد. ما می ترسیم. اینجا این گونه زندگی نمی کند، اینجا این گونه سخن نمی گویم، اینجا این گونه عشق نمی بارزد. اینجا نه، با این همه وقتی از کنارمان میگذرد چیزی در ما، به یاد می آورد. با این همه وقتی خاموش می شود چیزی در ما. شرم می کند. با نور بازم می گردم، با آرامش آرامش بازم می گردم. با این آرامش در تاریکی صدا می کند. ما جهانی و جهان پاسخ می دهد. اینجا این گونه زندگی نمی کنند، اینجا این گونه سخن نمی گویند، اینجا این گونه عشق نمی بارزند. اینجا نه. برای تو کف نمیزنند، بر سر تاج نمیگذارند، به تو نگاه میکنند چنان که به ساده دلی نگاه میکنند، و تو هنوز لبخند میزنی بازم. برای چه؟ برای آنها، برای همانها که تو را زدند در حالی که دستت را پیش برده بودی. Follow the feeling، به خودت دروغ نگو. Follow the feeling، حسش میکنی مگر نه؟ میسوزد، تو را خوب مینامند، تو را متفاوت مینامند، تو را نور مینامند، اما وقتی شب فرو میافتد چه کسی تنها میماند. تو بخشیدی، تو گذشتی، تو خاموش ماندی، و در عوض چه گرفتی؟ فقط همین یک بار تو زاده نشده‌ای که لگدمان شوی. برای تو از عشق میگویند، برای تو از صلح میگویند، برای تو از ابدیت میگویند، اما جهان با ابدیت زندگی نمیکند، با قدرت زندگی میکند. این را میدانی، میدانستی، با من میدانستی، با من نیرومند بودی، با من نمیلرزیدی، با من نمیگذاشتی از تو استفاده کنم. Follow the feeling، این خشم است، این عدالت است، این حقیقتی است که از خون بالا می آید. به تو گفتند عشق برز، به تو گفتند ببخش، به تو گفتند 70 بار 7 بار بیامر فانهاچه. آیا تو را بخشیدن؟ آیا از تو دفاع کردن؟ آیا تو
خودشان بهتر به نظر برسند. تو را نمونه میخوانم در حالی که فرسودت میکنم. Take what you deserve. فقط همین یک بار Take what you deserve. دست بردار از خون دادن برای کف زدن هایی که دیده نمیشون. تو میگویی عشق، من میگویم احترام. تو میگویی صلح، من میگویم نیرو. تو میگویی نور، من میگویم تخت. و حالا به من بگو وقتی دوباره تو را بزنند، وقتی دوباره بخندند، وقتی دوباره تنهایت بگذارند، و آن وقت به من بگو آیا من حق نداشتم؟ You owe them nothing. follow the feeling. Take what you deserve. پاسخ نمیدهم، نه از ترس نه از خستگی، بلکه از آن رو که دیگر لازم نیست پیروز شوم. آن صدا را شنیدم، آن نور را دیدم. هیاهو نبود، خانه بود، به من ضربه زدید و من لرزیدم، اما به عقب باز انگشتم. نور میماند حتی وقتی هیچ کس آن را نمیبیند. نور میماند حتی وقتی تاریکی میخندد. نور میماند. دیگر لازم نیست از خود دفاع کنم، دیگر لازم نیست کسی را متقاعد کنم، دیگر لازم نیست بر هیچ تختی برایم، دیگر لازم نیست چیزی را ثابت کنم. من گرسنه تایید بودم، من تشنه عدالت بودم، اکنون لبریزم و دیگر لازم نیست چیزی را بگیرم. به من گفتید سادلوحی، به من گفتید ضعیفی، به من گفتید تنهایی شاید، اما من آزادم. نور میماند حتی وقتی به من پشت میکنید. نور میماند حتی وقتی هیچ چیز دگرگون نمیشود. نور میماند. عشق نمیورزم تا دیده شوم، نمیبخشم تا قدیس باشم، نمیمانم تا بهتر باشم، میمانم زیرا یک پارچم. اگر باز هم مرا بزنید با ضربه پاسخ نخواهم داد. اگر باز هم مرا داوری کنید نقابی بر چشمم
سکوت من بازنه میگردم، نه از سر غرور نه از سر قدرت، بلکه چون خانه را یافتم نور میماند و من میمانم. از اکنون آغاز نشده است، از پیش بود آنگاه که در پی نیرو بودی، از پیش بود آنگاه که در هیاهو فرو می افتادی، از پیش بود آنگاه که می خواستی عشق را سزاوار شوی، از پیش بود. تو نور را نیافتی، تو فقط از گریختن از آن دست کشیدی، تو صلح را نساختی، تو فقط از جنگیدن با آن دست کشیدی. ابدیت بدتر نیست، در درون است هر گامی که برمی‌داری، تو را دور نمیبرد، تو را شرف در میبرد. لازم نیست از آنچه زنده است دفاع کنی، لازم نیست از آنچه راستین است محافظت کنی. آنچه راستین است نفس میکشد، جهان باز هم سخن خواهد گفت، سایه باز هم باز خواهد گشت، درد باز هم خواهد آمد. اما تو دیگر در راه خانه نیستی، تو خود خانه‌های هماکنون ابدیت، هماکنون نور، هماکنون عشق. نه چون فتحی به دست آمده، نه چون پاداش بلکه چون سرچشمه. و اگر روزی باز هم بلرزی، آن سقوط نخواهد بود، رشد خواهد بود. این نه تخت است نه تاج است نه پیروزی است، راه است، حضور است، عشقی است که میماند. هماکنون ابدیت، هماکنون ابدیت.
جستجوی نوریم، در جستجوی خانه آییم، در جستجوی کسی هستیم که بگویید تو محبوبی. برای خود نامه ها می سازیم، برای خود تخت ها می سازیم، برای خود پایان های کامل می سازیم، اما هیچ کدام نمیماند. نه پول، نه قدرت، نه این تن که امروز جاودانه می‌نماید. فقط آن میماند که نمیتوانی از دستش بدهی. برای عشق آفریده شده‌ایم، نه برای ترس، نه برای قدرت. ما برای عشق آفریده شده‌ایم، دست‌هایت را بگشا در عشق ما. بسیاری می‌بینند، اندکی باز می‌شناسند، بسیاری حس می‌کنند، اندکی درنگ می‌کنند. دروازه گشوده است برای همه، اما بهایش وانهادن است. وانهادن گو، وانهادن کنتره، وانهادن آنچه نمی‌توانی با خود فراتر ببری. تو همه چیز را از دست نمی‌دهی، فقط آن را از دست می‌دهی که هرگز از آن تو نبود. با آنگاه سرچشمه را می‌یابی. خدا عشق است، نه چون دکتری، نه چون قانون، بلکه چون حضور.